سلام دوستان، پوریا هستم و دوباره مهمان دیدگان شما هستم. همونجوری که در ویدیو قبل توضیح دادم، هدف ما از تأسیس این چنل بالا بردن اطلاعات پزشکی و آگاهی بخشیدن در زمینه‌های مختلف و موارد کاربردی هست. پس اگر دوست داشتین من رو در این چنل همراهی بکنید و با سابسکرایب کردن منو حمایت بکنید تا بتونم بهتر به شما عزیزان خدمت رسانی بکنم. موضوعی که برای ویدیو امروز انتخاب کردم موضوع کرونا است که دوباره سویه جدیدی از این بیماری متاسفانه بین همه پخش شده و دوباره موجی از نگرانی ها و استرس بین مردم پخش شده. خواستم بیشتر با این سویه و در حقیقت نوع جدید کرونا آشنا بشید، ویژگی‌هاشو بدونید، روش‌های پیشگیریش رو بهتون بگم و خلاصه مواردی از این قبیل. خب بی معطلی بریم سراغ این که اصلاً این بیماری چی هست و چجوریه. این سویه جدید کرونا که حالا در جامعه پزشکی اسمش رو به عنوان سویه جدید BA5 میشناسن یا BA5 در حقیقت میشناسن، این خیلی با سویه های قبلی این بیماری فرقی نمیکنه، تفاوتی نمیکنه. در وهله اول بهتون این رو بگم که اگر در حقیقت مبتلا شدید، خدای نکرده، خونسردی خودتون رو حفظ بکنید. من به یک سری از بیمارهای خودم هم همیشه این رو میگم که استرس خودش عامل بیماریزاست. شما وقتی استرس پیدا میکنین، وقتی مضطرب میشید در هر موردی، بدن یک هورمونی رو ترشح میکنه به نام کورتیزول. این هورمون کورتیزول مخرب عضلات، مخرب فکر، مخرب بینایی و خلاصه همه جور مخرب سیستم ایمنیه و همه جوره میتونه روی شما تأثیر بد بذاره. بنابراین در هیچ موردی، نه تنها این مورد بلکه در هیچ موردی استرس و اضطراب نداشته باشید، چرا که نه تنها به شما هیچ کمکی نمیکنه بلکه اوضاع رو خرابتر هم میکنه. این سویه جدید کرونا در حقیقت همونجوری که گفتم تفاوتی با سویه های قبلی نداره و برای بعضی ها با آبریزش بینی شروع میشه. علائم دیگه شامل سوزش گلو، تب، سرفه خشک، اسهال و استفراغ، بیحالی و خستگی، دردای عضلانی و مواردی که در سویه های قبلی هم داشتیم. یه تفاوت عمده‌ای که این سویه با سویه های قبلی داره اینه که معمولاً 90% افرادی که من دیدم یا سوزش گلوی بیش از حد دارن یا تب‌های بسیار طولانی دارن، یعنی این دو ویژگی درشون مشترکه یا هر دو رو با هم دارن. بنابراین اگر یک همچین ویژگی هایی در خودتون دیدین، علائمی در خودتون دیدین، ممکنه که به احتمال زیاد سویه جدید کرونا رو مبتلا شده باشید، اما اصلا نگرانی به خودتون راه ندید. در این مورد چه کار میشه کرد؟ خب بهترین کار برای درمان این سویه از این بیماری، این مثل سویه های قبلی اینه که استراحت بکنید و در خونه بمونید و خب خیلی ها دنبال دارو هستن. من پیشنهادم اینه که تا جایی که میتونید اصلا از دارو استفاده نکنید. برنامه غذایی و استراحت صحیح داشته باشید. خود به خود علائم شروع به فروکش میکنن و شما رو به بهبودی خواهید رفت. اما اگر علائم بدتر شد یا ادامه دار شد، حتما به پزشک مراجعه بکنید. اما برای پیشگیری همونجوری که گفتم برنامه غذایی صحیح و استراحت صحیح داشته باشید، خواب کافی داشته باشید، حداقل 8 ساعت در شبانه روز، و همچنین افزایش فعالیت بدنی. این موردی که میگم هم برای قبل از ابتلا به کرونا هم برای بعد از ابتلا به کرونا. بعضی ها به اشتباه فکر میکنن که زمانی که مبتلا شدن باید بیحالیشون رو ادامه بدن و دائما در حالت خواب باشن، دائما در حالت استراحت باشن. این باور غلطه دوستان، بر خلاف اون چه که عموم فکر میکنن. شما زمانی که حتی مبتلا میشین به این بیماری باید فعالیت بدنی خودتون رو افزایش بدین، البته با ورزش های سبک. ورزش سنگین که خب اصلا در مورد بیماری کرونا و هیچ بیماری دیگه ای زمانی که مبتلا میشید
توصیه نمیشه، چون ورزش‌های سنگین، حالا وزنه‌های سنگین زدن یا هر چی که فشار بیش از حد بر روی بدن شما وارد بکنه، این باعث میشه که سیستم ایمنی شما تضعیف بشه. اما ورزش‌های سبک، فعالیت‌های سبک قطعاً برای هر کسی که مبتلا میشه لازمه، برای اینکه بدن از حالت استندبای در بیاد و بتونه برای مبارزه با بیماری خودش رو آماده بکنه. قطعاً و یقیناً با خوابیدن، یعنی خوابیدن تنها، این به این هدف نمیرسید و ممکنه ادامه دار بشه خدای نکرده بیماری. بنابراین فعالیت بدنی خودتون رو به حالت سبک افزایش بدید. اما مورد دیگه ای که باید رعایت بکنید اینه که مطمئن بشید که بدنتون از هر ویتامینی به اندازه کافی در روز بهش میرسه. ببینید دوستان، اکثر افرادی که مبتلا به هر نوع بیماری میشن، حالا کرونا و یا هر بیماری دیگه ای، دنبال اینن که چه ویتامینی برای این بیماری خوبه. ویتامین دی مصرف بکنم، ویتامین سی مصرف بکنم، ویتامین بی مصرف بکنم. این چیزی که من خودم هم زیاد میگم و باش سر و کار داشتم اینه که دوستان، همه ویتامین ها برای شما لازمه. تمام انواع ویتامین یک در حقیقت دوز معمولی دارن که در روز باید به بدن شما برسه. من پیشنهاد میکنم که این دوز رو حتی از طریق سرچ گوگل آگاهی پیدا بکنید و ببینید که در حقیقت اگر حوصله‌اش رو دارید حساب بکنید، ببینید در برنامه غذاییتون چقدر از هر ویتامین در مواد غذایی به بدن شما میرسه. اما خب همونجوری که اکثرتون میدونم حوصله ندارید که حساب و کتاب بکنید، پیشنهاد من این هستش که از قرص‌های مولتی ویتامین در حقیقت استاندارد که فرقی هم نمیکنه ایرانی یا خارجیش استفاده بکنید و هر شب در حقیقت یک قرص از این ویتامین رو، مولتی ویتامین رو مصرف بکنید. حالا چرا؟ به خاطر اینکه قرص‌های مولتی ویتامین معمولاً شامل مقدار مکمل از هر نوع ویتامین هستن و اگر شما اون رو مصرف بکنید، چه برنامه غذاییتون به میزان کافی ویتامین درش داشته باشه و چه این داستان نباشه، یعنی برنامه غذاییتون شامل ویتامین های کافی نباشه، این قرص ها به اندازه کافی در شبانه روز به بدن شما ویتامین میرسونه. در آخر بگم که از مصرف قرص سر خود در حقیقت خودداری بکنید. حتی قرص سرماخوردگی رو من پیشنهاد نمیدم بدون مشورت با پزشک خودتون مصرف بکنید. اگر علائم طولانی شد، اگر بیش از حد حال شما بد شد، حتما به پزشک مراجعه بکنید. من متاسفانه میبینم که بعضی از هموطنان ماسک رو گذاشتن کنار و فکر میکنن که دیگه با واکسن همه چیز حل شده. اینطور نیست دوستان. تا ریشه‌کن شدن این بیماری، پیشنهاد من این هست که حتما از ماسک استفاده بکنید، در مجامع شلوغ نرید، تا جایی که میتونید بیرون اصلا نرید و خلاصه تمام این موارد رو رعایت بکنید. بعضی ها میگن که خب فوقش این بیماری رو میگیرم، شما خودت هم داری میگی آقای دکتر که نهایتا با یه استراحت ساده خوب میشه. دوستان، این نکته رو مد نظر داشته باشید که هر بیماری که شما بهش مبتلا میشید، تمام سیستم ایمنی شما و گلوبول‌های سفید شما درگیر در حقیقت درمان این بیماری میشن و به جای اینکه جوانسازی سلول‌های شما رو انجام بدن، به جای اینکه مراقبت عمومی بدن رو انجام بدن، درگیر حل اون عامل خارجی که در بدن به وجود اومده میشن. بنابراین هر بیماری، حتی سرماخوردگی‌های کوچولو، شاید باورتون نشه ولی میتونه از عمر شما کم بکنه و اون کاربرد طبیعی سیستم ایمنی شما وقتی مختل بشه، تمام اجزای بدن تحت تاثیر قرار میگیره و ممکنه بعداً با عوارض جدی‌تر و بیماری‌های جدی‌تر خودش رو نشون بده. بنابراین از هر نوع بیماری دوری بکنید و سعی کنید بهش مبتلا نشید. تا جایی که میتونید رعایت بکنید. امیدوارم که روزی رو ببینم که هیچ بیماری وجود نداشته باشه، هرچند در رویا، اما این رویا رو دارم.
و امیدوارم هر جا هستید سالم و سلامت باشید. در آخر اگر خوشتون اومد از این ویدیو حتما لایک کنید و نظرات ارزشمندتون رو هم با من در میون بذارید. خدا نگهدار.